دست باشه بشکن باید کتای بخیر دواسته اگر کتای نخیر نیاز جز بابا تو سرمان پیامایی دیده جز بابا تو جن گلفت مجرد دیگه اون دست مشکنا گلفت چه صافت سگ بیشو گلفت اساسی میارنش بگرد تاجت یک بیاره تتسی من ناچه جانه من چی خواب نه خدا نه برده هیچ ندارم اساس ندارم نه میوردی دارم مداچه ویناته باید بیارم مداچه اینو بدارم زنه تو باید رفته زیگو بیار زنه تو که جواب بعد پروگرامو تا مو یه جایی برم بعد دیشو کوپا بعد نه یار و داره خط بورا هست که ازم تو کنی بریم چه سامت جان